that pastors spend a lot of time preparing and leading church services. من اینو میدونم که چقدر کشیشا باید وقت بگذارن و برای برنامه‌های کلیساییشون خودشون رو آماده کنن. We try to do it well. ما سعی میکنیم که این مسئله خوب انجام بشه. We prepare the best sermon in the world. و سعی میکنیم بهترین سخنرانی‌های دنیا رو عرضه کنیم. We try to have the best worship we can. سعی میکنیم بهترین در واقع سرودها رو پرستش‌ها رو داشته باشیم. Some of you are able to have live musicians, others of you sing with recorded music. بعضی از شما میتونید این پرستش‌ها رو به صورت زنده داشته باشید، بعضیاتون به صورت ضبط شده. I have always been surprised at how well the recorded music works at the Persian church in Toronto. و خیلی برای من جالب و تعجب انگیز است که ببینم چقدر به خوبی حتی در کلیسای روح راستی تورنتو میبینم که با سرودهای ضبط شده پرستشی میرن جلو. So they have a worship team that is singing along with the recorded music. و میبینم که یک تیمی از بچه‌های پرستشی با همون در واقع موزیک‌های ضبط شده میخونن. And sometimes I can't tell whether I'm listening to the pre-recorded music or whether it's the worship team. و بعض وقتا خیلی من سخته که تشخیص بدم که واقعا این داره زنده پخش میشه یا نه واقعا اینا ضبط شده از قبل. So we spend a lot of time preparing these worship services. پس میبینیم که حتی برای همینا چقدر ما باید برای همین پرستش ها وقت بگذاریم از قبل. Usually we think that ours is just as good or maybe even a little bit better than other churches. خیلی وقتا فکر میکنیم خب ما چیزی که ما درست میکنیم از یه خودش از بهتر از بقیه کلیساها باشه. But I'm very interested in the fact that there are no worship services recorded in the New Testament. ولی جالبه برای من که در عهد جدید هیچ صحبتی از این نوع پرستش نشده که جوری باید باشه. There is no order of service anywhere in any of the letters from the apostles. و چجوری باید ترتیب این برنامه باشه در هیچ کدوم از نامه‌های رسولان بهش اشاره نشده. In fact, many of the believers on those days were on the run. در واقع اصلا اون موقع ایماندارا خیلی هاشون فقط در حال حرکت و این ور اون ور رفت و آمد بودن. They would never make it in Canada. مثلا هیچ وقت نمیتونستن بیان مثلا اینجا در کانادا. In Canada there's lots of rules and regulations. در خود کانادا فقط خیلی از مقررات و قانون‌ها برای همه چی وجود داره. So there is a big adjustment in going from the first century church to the 20th century church. پس یک تغییر بسیار بزرگی بوده برای کلیسا از قرن اول کلیسا به قرن 20 که الان ما تقریبا توش هستیم. So I have this question. حالا من این سوالو دارم. Do pastors spend enough time and energy on developing their congregation as a family? آیا همین کشیشا وقت کافی هم میذارن که بگن خب غیر از اون برنامه کلیسایی ما میخوایم یک خانواده الهی هم داشته باشیم؟ I'm not talking about church organization. من در مورد اون در واقع سازماندهی کلیسایی صحبت نمی کنم. I'm not talking about worship services. من در مورد اون برنامه‌های پرستشی صحبت نمی کنم. Not talking about sound systems. من در مورد این دستگاه‌های صدا و تصویر صحبت نمی کنم. Not even talking about offerings. من صحبت از هدایا نمی کنم. The question is our congregation a family? سوالم اینه که آیا واقعا این جماعت ما مثل یه خانواده هستن؟ Is our church a place where people feel that they belong? آیا این کلیسا یه جوری هست که مردم وقتی میان میگن اینجا ما بهش متعلق هستیم؟ Is it a place where people know my name? واقعا جایی است که مردم نام من رو بدونن؟ Is it a place where people actually care for each other? آیا جایی است که واقعا مردم به فکر همدیگه هستن؟ Is it a place where problems are acknowledged and resolved for the most part? آیا جایی هستش که برای وقتی مشکلات رو گوش میکنن بهش رسیدگی میشه حداقل به یه سریش؟ Is it a place where relationships are so strong that I couldn't imagine leaving?
آیا در جای این کلیسا جایی است که واقعا ارتباطات اینقدر قویه که اصلا هیچ وقت نخواد آدم اونجا رو ترک کنه؟ That's my big question for today. این واقعا سوال بزرگ من هست برای شما. Do pastors and church leaders spend enough time and energy on developing their congregation as a family? که آیا رهبران و کشیش‌های کلیساها امروز زمان کافی رو و تلاش کافی رو دارن که بتونن این در واقع کلیسا رو تبدیل کنن به یه خانواده الهی؟ Now, I know that family is important to Persians. من میدونم که برای ایرانیا خانواده خیلی مهم هست، Relationships are important. ارتباط خیلی مهم هست، But are we actually spending the time that is needed to cultivate that sense of family in our church? آیا ولی واقعا به اندازه کافی وقت میذاریم که این رو واقعا تبدیل کنیم به اون صورت واقعی خانواده، کلیسا تبدیل بشه به یه خانواده؟ So how can pastors do that? ولی خب سوال اینجاست، حالا چطور این کشیشا این کارو بکنن؟ Well, the first thing is that they have to think it's important. اولین چیز اینه که اول فکر بدونن مهمه این مسئله. They have to be convinced اینو باید قانع شده باشن that cultivating those relationships is very important. که در واقع تربیت همچین کلیسا یه چیز خیلی مهمی هست به این شکل که به سمت یه خانواده بره. In the New Testament, believers are addressed as brothers and sisters like 233 times. حدود 235 بار در عهد جدید این ایماندارها در خطاب میشه بهشون برادران و خواهران. Now, I'm looking at each one of you today. وقتی که امروز من به هر کدوم شما دارم اینجا نگاه میکنم، I'm scanning the pictures, دارم واقعا دونه دونه تصویراتون رو ذهنم میارم and I'm looking at you, و به شما نگاه میکنم and I am saying, these are my brothers and sisters. و میگم اینها برادران و خواهران من هستند. Even though some of you I have never met, حتی ممکنه بعضیاتون هیچ وقت حالا من ملاقات نکرده باشم. the Apostle Paul had never met some of the people that he wrote his letters to. خود پولس رسول وقتی که نامه‌هاشو می‌نوشت به بعضیا رو اصلا تو نامه‌اش خطاب میکنه برادرها، ولی هیچ وقت اونها رو قبلا ملاقات نکرده بود. Still he calls them his dear brothers and sisters. ولی هنوز میگه که ای برادران خواهران عزیز من. So the people who come to your church are not just members. پس آدمایی که میان به کلیسای شما فقط اونها عضو نیستند. They are your brothers and sisters. بلکه برادران و خواهران شما. So the church as a family or as a household is a biblical idea. پس بدونیم که کلیسا به عنوان یک خانواده الهی این مبنای عقیدتی کتاب مقدس هست. You know, lots of ministry took place in homes. خیلی از همین در واقع خدمات در خونه ها که الان داره انجام میشه. Churches met in homes. حتی کلیسا هم که گفتیم و برنامه‌ها در خونه ها انجام میشه. The Apostle Paul said to the Thessalonians, we were gentle among you as nursing mothers. مثلا خود پولس رسول به تسالونیکی‌ها اینطوری می‌نویسه ما مثل یک مادر خیلی آرومی هستیم که در میان شما هستیم. Now I know that Paul was a spiritual father to many. بله من اینو میدونم که پولس رسول به عنوان یک پدر روحانی بود برای خیلی‌ها. But it's important for us to see the passion of Paul for individuals. It just shines. ولی منظورم اینجا اون عشق عظیم پولس رو ببینید که چجوری داره خودش رو به اونها نشون میده. Now, I know that at least half of all pastors are reserved and shy. من اینو میدونم یه جورایی که تقریبا نصف کشیشا خیلی در واقع تو خودشون هستن و خیلی خجالتی هستن. Does this make a difference? آیا این واقعا یه اختلافی رو ایجاد میکنه؟ Yes, it does. بله این کارو میکنه. If you are a reserved and shy person, پس وقتی یه آدم خیلی در واقع خودداری هستین، تو خودتون هستید و خیلی خجالتی هستین، some people will automatically think that you are not very friendly.
بعضیا خیلی راحت اینطوری فکر میکنن که نه شما زیاد دوستانه نیستید. So what are you going to do about that? پس چیکار میخواین در این مورد بکنید؟ God did not make a mistake with you. خداوند با شما اشتباه نکرده که شما را به عنوان خادم انتخاب But کرده. if you know that you are a more reserved person, ولی اگر از این مسئله آگاهی دارید که خیلی تو خودتون هستید، it's important for you to realize that quite a few people will think when they first meet you that you are not friendly. ولی اینو باید بدونیم که خیلی از آدمای دیگه که بیرون هستن به این شخصیت شما آگاهی ندارن، میگن نه این آدم دوستانه‌ای نیستش. So if you're going to have this sense of family, پس اگر واقعا این حس دارید که این یک کلیسا مردم به صورت یک خانواده هستن where people feel welcomed and that they belong, و مردم باید این احساس تعلق رو به کلیسا داشته باشند، we will need the help of other people. ما باید یه مقدار در واقع به حرف و نگاه مردم توجه بکنیم. We need to identify the people in our congregation who are naturally friendly and welcoming. و اینو بدونیم که مردم در واقع دوست دارن که به طور طبیعی همیشه به صورت یه خانواده و دوستانه بهشون برخورد بشه. Now, women are quite often good at this. خانم‌ها معمولا در این مسئله خیلی خوب هستن. All I'm saying is that it matters, and if you're not that comfortable with this, you need to ask for help. من منظورم به اینه که این اگر واقعا شما توی این عنوان یک کشیش توی این مسئله راحت نیستید، خیلی کم حرفید، خودتودار هستید، این یه چیزی هست که بعد برید برای کمک بپرسید چیکار باید بکنید. Now, more reserved people also have advantages. اما خب خیلی از این تودار بودن و کم حرف بودن برای خودش مزیتایی هم داره. They often are more thoughtful. بیشتر این آدما خیلی متفکر هستند. They think carefully before they speak. قبل از اینکه صحبتی بکنن خوب دقت میکنن. We're different. اینا اینطوری مختلف هستن، این گوناگونی رو دارن. But to have this sense of welcome and family is valuable. اما این حس خوش آمدگویی و دوستانه بودن به عنوان خانواده خیلی ارزشمنده. And if you're not naturally good at it, you need to engage a few other people in your church who are naturally good at it. و اگر واقعا به صورت طبیعی اینطوری نیستید، باید با یه سری که به این شکل هستن با اونها سعی کنید خودتون رو ادغام کنید. Now, you're likely to have some questions about this. احتمالا شما ممکنه بعضیاتون سوالاتی در این زمینه داشته باشید. So we're going to have time for that. ما براش وقت خواهیم داشت. Leaders must personally practice hospitality and caring. اصلا خود رهبرا باید تمرین بکنن در مورد مهمون نوازی و در واقع به فکر دیگران بودن رو. So what happens before the service and after the service may be just as important as what happens in the service. در واقع اون چی که قبل در واقع برنامه کلیسایی بعد از برنامه کلیسایی اتفاق میفته به همون اندازه که در زمان خود برنامه کلیسایی انجام میشه مهم هست. So the service isn't over when the pastor says amen. و بنابراین اینطوری نیست که همون برنامه فقط با گفتن آمین کشیش تموم بشه. The conversations that take place afterwards are very important. مکالماتی که بعد از اون برنامه کلیسایی انجام میشه خیلی مهم هستن. It's during those times when people ask questions. و خیلی مهم است اون زمانی که در واقع دارن It's the time when relationships are developed. درست همون زمانی که در واقع اون ارتباطات شروع میکنه به ایجاد شدن. So when the service is over and the people leave right away, this is not usually a good sign. وقتی واقعا کلیسا برنامه‌اش تموم میشه و مردم سریع ترک میکنن، این یه نشونه خیلی خوبی نیست. When people stick around after the service and are talking and you have to almost push them out the door, that's a good sign. و برعکسش وقتی که مردم هنوز بعد از برنامه کلیسایی که تموم شده وای میستن اونجا و شما به زور اونا رو بخواد بیرونشون بکنی، این نشونه خیلی خوبیه. Don't wait for other people to speak to you. You talk to them.
فقط منتظر نباش که دیگران بیان با شما صحبت، شما برین سراغشون. And new people are a priority. They have to be welcomed and introduced to others. و مردم جدید همیشه اولویت دارن و بعد اونها رو به دیگران آشنا کرد. These are simple things. به نظر میاد خب چیزای ساده ایه. But I can tell you that I have preached in many churches where almost nobody spoke to me unless I spoke to them. من میخوام اینو بگم که خیلی جا رفتم صحبت کردم که تقریبا یک نفرم نبوده که بخواد با من صحبت بکنه. من بودم که رفتم باشون صحبت کردم. Now they might think I don't have to speak to him because he's the preacher. شاید اینطوری فکر کردن که این سخنرانه، من قرار نیست اصلا باش صحبت کنم. But I can tell you that I have been to churches and almost nobody speaks to me after the service unless I take the initiative. ولی بهتون بگم من جایی بودم که بعد از سخنرانی حتی یک نفرم نبوده که بخواد با من صحبت کنه، ولی من خودم شروع کردم باهاش صحبت کردن. So they might think they are a friendly church. شاید به خودشون اینطوری فکر کنن که یک کلیسای دوستانه‌ای هستن. But I don't think so. ولی من اینطوری فکر نمی‌کنم. They only talk to each other. برای اینکه فقط با همدیگه صحبت میکنن. If this is happening in your church, you need to do something about it. اگر این واقعا در کلیسای شما داره اتفاق میفته، باید یه کاری براش بکنید. So you can cultivate this sense of hospitality in homes or by phone or by social media. پس ما میتونیم یه جوری این حس دوستی و خانواده بودن رو به شکل‌های مختلف از طریق این رسانه‌های جمعی و جورای دیگه این رو در واقع پرورش بدیم. So just to remind you what we're trying to accomplish, من فقط میخوام به شما یادآوری کنم اون چیزی که میخوایم انجام بدیم. we'd like our church to be a place where people feel like they belong. میخوایم در واقع بگیم کلیسا رو طوری ببریم جلو که مردم وقتی که میان بگن ما واقعا به اینجا متعلق هستیم. Where the people know my name. جایی باشه که مردم بگن آره اینا همه‌شون نام منو میدونن. It's obvious that they care for each other. خیلی روشنه که همه به فکر همدیگه hastن. They don't sweep their problems under the rug. They acknowledge them, resolve them mostly. مشکلات و گرفتاری مردم رو فقط زیر فرش جارو نمی‌کنن، بلکه به فکر همدیگه هستن، میارن جلو. And it's a place where relationships are so strong, I couldn't imagine leaving. و اینقدر رابطه بین اینها قوی هست که من اصلا نمیتونم تصور کنم که اینجا رو ترک کنم. That's what we're looking for. این چیزیست که دنبالش باید باشیم. The leaders should insist that hospitality and caring is a responsibility of all who are in positions of leadership. در واقع رهبرها باید طوری ایضاً در واقع این مهمان نوازی رو و به فکر بودن رو پرورش بدن با عنوان یک در واقع مسئولیت که بقیه اعضای در واقع رهبری کلیسا هم این رو به عنوان وظیفه بدونند. So, are you finished? Yes. So it shouldn't depend just on the pastor. All of your people who are in positions of responsibility should care about this. فقط این نباید فقط این وظیفه کشیش کلیسا باشه، بلکه باید طوری کلیسا و بقیه رهبران و همه اعضا با هم پرورش پیدا کنن که همه با هم در این زمینه دوستی و با هم کار کنن. It's a biblical priority. این در واقع یک اولویت کتاب مقدسی هست. Church leaders are supposed to be hospitable. بله، رهبران کلیسا باید مهمان نواز باشند. It's also important to affirm and encourage people who are doing it. و باید این رو هم تایید بکنیم، هم تشویق بکنیم که اونایی که دارن انجام میدن. If you see people who are doing this, tell them they're doing a good thing. وقتی دیدین مردم دارن این کارو میکنن، بگیم در این کار خیلی خوب میکنید. So on Friday afternoons at 1:00, I normally go to the YMCA, to the pool. من جمعه ها مثلا ساعت 1 میرم YMCA برای استخر رفتن. So I am exercising because I have back problems. من میرم اونجا یه سری به خاطر این پشت دردی که دارم میرم اونجا یه مقدار ورزش میکنم. It's why I'm sometimes late for these meetings.
برای همین بعض وقتا برای این گردهمایی که اینجا هست من دیر میرسم. But it's working for me. اما برای من درها کار میکنه. But there are a few people there who always greet me and wave to me and say, hello, Gord. و بعض وقتا میبینم بعضی ها اینجا هست که همیشه وقت من میبینم میگن سلام گورد. Somehow it feels good that they know my name. و چقدر این حس خوبیه که میبینم بعد اینجا هستن که نام منو میشناسن. They could just look at me. میتونم فقط منو نگاه کنن. But I don't even know their names, but they are calling me by mine. حتی ممکنه من اسمشون ندونم اما میبینم اسم من رو در اونا صدا میکنن. It's not only people in positions of leadership. پس این فقط اونایی که در سطح رهبری کلیسا هستن نیست. The leaders should also cultivate a core of people who passionately care about people and about their church. بلکه رهبری کلیسا باید یک در واقع هسته مرکزی رو برای این مهمون نوازی در کلیسا پرورش بدن. Now, I want to give you an idea here. حالا میخوام اینجا یک در واقع ایده‌ای به شما بدم. A church should have a core of people who are positive and passionate about the way God is leading us. At least 7 people, if it's a small church, or 7%, whichever is greater. در واقع این هسته مرکزی میتونه در کلیسای کوچیک حالا 7 نفر باشه یا اگه بزرگتر 7% این هسته کارشون این باشه که در واقع پرورش بدن کلیسا رو در جهت دوستی و ارتباطی که باید بین در واقع افراد کلیسا باشه. So if you have a group of 50 people مثلا اگه شما یک جمعیتی دارین که از 50 نفر هستن and you have some people in leadership positions, و بعضیاشون هستن که در قسمت رهبری هستند، you should have at least 7 people or 7% of those people who care deeply about the people and the ministry of the church. باید همونطور که گفتیم یک حدود 7 نفر یا 7% اونها کارشون این باشه که بیان و در واقع اون قسمت مهمون نوازی و در واقع به فکر دیگران رو بودن رو اونجا تشکیل بدن. Now you might say it should be a lot more than 7%. ممکنه بگیم حالا شاید بهتره که بیشتر از 7% باشه. Why not 100%? چرا نه؟ خب 100% آدم اینطوری باشن. But the bigger the church becomes, the harder it is to do this. ولی هرچی کلیسا بزرگتر میشه سخت‌تر میشه این مسئله. All I'm saying is that we need to spend time cultivating this attitude among our people that they care passionately about the people in their church. ولی چیزی که منظورم هست یعنی چند درصد، ولی منظورم به اینه که ما باید این طرز تفکر رو داشته باشیم که بتونیم پرورش بدیم کلیسا رو به این سمت که همه به فکر هم و دوستی و رابطه ها بیشتر و بیشتر شه. And this isn't all. همین چیزی که میخوام بگم این بود. The leaders should do their best to provide the help their people need, materially, emotionally, relationally, spiritually. در واقع رهبری کلیسا باید در این جهت کار بکنه، پرورش بده که در همه زمینه‌های روحی، جسمی، فکری، آموزشی بتونن کلیسا رو کمک کنن مردمو. This can be challenging. این میتونه سخت هم باشه ها. I was speaking to a group of church leaders in Burundi in Africa. من با یه سری بروندی در کلیسای در آفریقا در بروندی صحبت می‌کردم. And one of the pastors told me this. یکی از کشیشون اینطوری به من گفت. He said, I'm afraid to visit people in their homes. من میترسم از ملاقات کردن مردم در خونه‌هاشون. Because they're going to ask me for something. برای اینکه همیشه یه چیزی از من میخوان. They're going to ask me for material help. اونا ممکنه چیزای جنسی رو بخوان از من. And I hardly have enough for myself. من حتی خودم هم ندارم. So when you think about that, وقتی که شما اینطوری دارین فکر میکنید، you will have people come to your church who are materially needy. خب ممکنه کسایی باشن تو کلیسای شما میاد که از نظر مادی یه سری نیازهایی داشته باشن. A lot more than you have to give. شاید خیلی بیشتر از اون که
دارید باید مردم نیازمند هستن میان. But we need to be prepared to do what we can. ولی باید خودمون رو همیشه آماده کنیم اون چه که میتونیم رو بتونیم انجام بدیم. It might not be much. ممکنه زیاد نباشه. But if people are desperate and they come to your church, ولی مردمی که نیازمندن و به کلیسای شما میان، we need to do what we can. باید اون چه که میتونیم براشون انجام بدیم. And like that pastor in Africa, you might say, I don't know what to do. I don't have anything either. ممکنه مثل اون کشیش آفریقایی بگی که من هیچی ندارم، اصلا نمیدونم چیکار باید بکنم. People will come to our church and be emotionally troubled. و واقع مردم عزیزان وقتی میان یه شنبه به کلیسا یه جورایی از نظر در واقع احساسی و روحی در مشکل هستن. They may be grieving the loss of a person who died. بعضیاشون ممکنه به خاطر از دست دادن عزیزاشون که از دست دادن ناراحتند دارن. They might be in despair because of trouble in their own life. و ممکنه نیازهای مشکلات دیگه‌ای که در زندگی شخصی خودشون دارن گرفتار شده. They might be in trouble very ممکنه از نظر روحی و روحانی سوالاتی و نگرانی‌هایی داشته باشه. بعد بدونیم که امروز روز نیکویی So Pastor Karamat and I have been praying for 2 years every Friday for a man who is in deep trouble. یادتون باشه من و کرامت الان بیش از 2 سال با یه سری دیگه داشتیم برای یک مردی که در گرفتار بود دعا می‌کردیم هر روز جمعه. There's a war going on in his country. یک جنگ در کشور اون الان برقرار هنوز هست. The army is shooting into houses. و اونجا ارتشش داره به خونه‌ها میان تو خونه‌ها و مردم تیراندازی They میکنن. had a terrible problem with COVID-19. و چقدر مشکل وحشتناکی با همین ویروس کووید دارن. So a group of us have been praying with him every Friday morning for 2 years. و ما با یه گروهی با این شخص بیش از 2 سال هر جمعه با هم دعا میکردیم. When you pray for 2 years, you begin to wonder whether anything is going to happen. وقتی که برای 2 سال داری دعا میکنی فکر میکنی اصلا چیزی اتفاق میفته. People will come to your church and they've been praying for something and it looks like nothing is happening. و مردم همینطور میان تو کلیسای شما و دعا میکنن به نظر میاد که هیچ اتفاقی نمیفته. They will have questions. و سوال دارن. You may be preaching a sermon that God answers prayer. ممکن شما در موعظه داشته باشین که تو موعظه میگین خدا به دعاها جواب میده. But they have been praying and there doesn't seem to be any answer to prayer. و اونا میان و میگن ما دعا میکنیم و به نظر میاد که هیچ جوابی برای دعاهاشون نیست. So I said today is a good day because we found out this week that this brother escaped from Burma into India. حالا بخوام اینو بهتون بگم که عزیزان امروز روز نیکوست برای اینکه همون برادری که ما براش دعا میکردیم در برمه بود بیش از 2 سال اونجا گیر کرده بود اومد بیرون به سلامت. We are glad today. ما امروز خوشحالیم برای این مسئله. Our prayers today were different than they've ever been for 2 years. و امروز واقعا دعای ما بسیار متفاوت بود از این 2 سال گذشته که دعا میکردیم. But we're not having a day like today every day. ولی همیشه مثل امروز نخواهد بود. So when people come, they come with problems. پس وقتی مردم میان مردم با مشکلات میان. We're doing our best to help them. ما بهترینی رو که داریم انجام میدیم که بهشون کمک کنیم. The leaders prioritize eating together as a congregation. در واقع همینطور رهبرا اولویت رو به این قرار میدن که به صورت یک جماعت با هم دیگه غذا بخورن. You know that Jesus often ate with people. میدونی خود عیسی مسیح اغلب با خود مردم غذا میخورد. And I know that Persians like to eat together. من خود میدونم که ایرانی‌ها خیلی دوست دارن با هم غذا بخورن. So there is something special about enjoying food together, even if it's a little. حتی اگه غذا کم باشه ولی یه چیز خیلی جالبی هست با هم دیگه غذا خوردن. What I'm saying is that all of these things are important
to cultivating the sense of the church as family. تمام این چیزایی که من میگم فقط اینه که هر شکلی که هست ما بتونیم این کلیسا رو مردم رو به شکل یه خانواده پرورش بدیم. The leaders facilitate meaningful and persistent prayer in the congregation. همینطور رهبران کلیسا سعی میکنن که یک دعای دائمی و معنیداری رو در کلیسا همیشه پرورش بدن. People must believe that prayer is worthwhile and it makes a difference. و مردم باید این اعتقاد رو پیدا کنن که دعا یک چیز خیلی با ارزشیه و میتونه تفاوت ایجاد بکنه. When the church is like a family, people pray for each other and they request prayer from each other. وقتی که کلیسا به صورت یک خانواده باشه، مردم برای همدیگه و از همدیگه دعا میخوان. Prayer should not be simply something that the pastor does. دعا فقط این نباشه که فقط کشیش کلیسا انجام بده. I meant to say something else up here. یه چیز دیگه واسه منظورم بود که اینجا می‌خواستم بهتون بگم. A family is a place where problems are acknowledged. این خانواده جاییه که اونجا میشه در واقع مشکلات بیان بشه. For many of us, just even admitting that there's a problem is very scary. برای خیلی از ما حتی قبول پذیرشی مشکل یه چیز ترسناکیه. But in a family, there are times when somebody has to say, we need to talk. اما با اون خانواده باید بعضی وقتا بگیم ما باید صحبت کنیم. Does this happen in Persian families? آیا این در خانواده‌های ایرانی انجام میشه؟ Are there times when somebody says, we need to talk? که یه جایی برسه میگه یکی بیاد بگه ما واقعا باید در این مشکل باید صحبت کنیم. We say this when there's a kind of a growing tension. ما بیشتر وقتا شاید زمانی است که یک تنشی زیاد ایجاد شده بشینیم صحبت کنیم. When there is disappointment. زمانی که ناامیدی ایجاد میشه صحبت کنیم. So last night I was talking with a pastor and his wife. همین دیشب من داشتم با یک کشیش و خانمش صحبت میکردم. Well, he's not exactly a pastor right now. البته دقیقاً الان دیگه یک کشیش نیستش. They've had some serious tension between them. و اینو بدون که از تنش‌های بسیار شدیدی رو داشتن اینا. It was, they could hardly talk about these things. و خیلی سخت بود براشون در مورد صحبت کردن. So sometimes we don't even know how to talk to each other. بعض وقتا اصلا ما نمیدونیم چجوری باید با هم صحبت کنیم. If we said in the church, we need to talk, اگر گفته شده که ما باید در کلیسا صحبت کنیم، we might be worried there will be a big explosion. ممکنه نگران باشیم که ممکنه یک انفجار بسیار وحشتناک اتفاق So بیفته. it's a good thing if somebody says, we need to talk before it gets too bad. و خیلی خوبه که یه نفر بیاد بگه بابا باید صحبت کنیم قبل از که خیلی بدتر از این بشه. So in a healthy family, در یک خانواده سالم somebody says, we need to talk یه نفر میاد میگه بابا باید صحبت کنیم before things become crazy. قبل از اینکه چیزها خیلی بدتر و دیوانه بار بشه. So if a church is to be like a family, پس اگر کلیسا هست به عنوان یه خانواده، there's times when we have to say, we need to talk. زمانایی پیش میاد که باید بگیم باید با هم صحبت کنیم. And we listen to each other. به هم دیگه گوش کنیم. And we find some kind of a solution. یک در واقع راه حلی پیدا کنیم. It won't be a perfect solution. ممکنه یک راه حل بسیار کاملی نباشه. It won't resolve things forever. و ممکنه تمام مشکلات رو برای همیشه حل نکنه. In a month from now, تا یک ماه دیگه مثلا one of us might have to say, یکی از ما ممکنه اینطوری بگه could we talk? میتونی خود صحبت کنی؟ This happens in families. این در خانواده ها اتفاق میفته. And it needs to happen in church families. و همینطور باید در کلیساهای خانوادگی اتفاق بیفته. I was with a church a few months ago. من با یک کلیسای چندی ماه پیش بودم. And the leaders had kept all of the problems in a pot with the lid on tight.
و این رهبران این در واقع اومده بودن توی کوزه‌ای تمام این مشکلات رو چپونده بودن، درش هم خیلی محکم چسبونده بودن. It was a church where they valued relationships and fellowship. کلیسایی بوده که در اونجا برای ارتباط و دوستی خیلی ارزش میذاشتن. But nobody knew how to say, we need to talk. ولی هیچ کدومشون بلد نبودن که بیان بگن بابا باید بیایم با هم صحبت کنیم. And so they kept putting more things in the same pot. و بس هی شروع کرده بودن تمام مشکلات کرده بودن تو این کوزه. And they kept the lid on tight. و درش هم خیلی محکم بسته بودن. So finally when we took the lid off, و بالاخره وقتی که در رو باز کردیم all kinds of things bubbled out. خیلی چیزا زد بیرون از این تو. And it's taken a few months to get over it. و چندین ماه طول کشید که بتونیم به این چیزا غلبه کنیم. But we all learned something. ولی همه این چیزا یاد گرفتیم. If the church is going to be like a family, پس اگه کلیسا میخواد به عنوان یه خانواده باشه، I can tell you that these things are important. میخوام بهتون بگم این چیزا خیلی مهمه. These are mostly not things you'll learn in Bible school. این چیزایی است که اغلب بیشتر ما توی در مدرسه های کتاب These مقدس are یاد mostly نمیگیریم. not things you're going to learn in seminary. این در سمیناریای کتاب مقدسی و کالج‌های الهیاتی شما یاد نمیگیرید. You won't learn it on online ministry very much. اینها رو در واقع اون کلاس‌های مجازی زیاد یاد نمیگیرید. You won't even learn it on this Zoom call. حتی در همین برنامه‌های زوم رو یاد نمیگیرید. Because you have to practice this. برای اینکه این چیزایی است که شما باید تمرین بکنید. So I'm saying to you today, و چیزی که من به شما میگم اینه. are you putting enough time and energy into this? آیا وقت و انرژی کافی برای این مسائل میگذارید؟ So there's a song that we sing in English. این یک سروریه که ما در انگلیسی میخونیم. It's called The Family of God. اسمش هست خانواده خدا. So you will notice that we say brother and sister around here. شما براتون توجه خواهید کرد که وقتی که میگیم که به همدیگه خواهر و برادر دور همدیگه. It's because we're a family and these folks are so near. برای اینکه ما یه خانواده هستیم و همه آدم‌ها به هم خیلی نزدیک. When one has a heartache, we all share the tears. وقتی یک نفر قلب درد داره هممون اشک میریزیم. And rejoice in each victory in this family so dear. و از پیروزی همدیگه شادمانی میکنیم در این خانواده‌ای که خیلی عزیزه. Then the chorus goes like this. و بعد این سرود اینطوری ادامه پیدا میکنه. I am so glad that I'm a part of the family of God. من خیلی خوشحالم که بخشی از این خانواده خدا هستم. I've been washed in the fountain, cleansed by his blood. من در این چشمه در واقع خون او پاک شده‌ام. Joint heirs with Jesus as we travel this sod or this ground. و حالا هم ارث با عیسی هستم و با کسایی دارم سفر میکنم که این درشون هست. For I am part of the family of God. برای اینکه من بخشی از این خانواده خدا هستم. So we sing it like this. ما این شکلی میخونیم. So I'm going to sing a verse for you. بس من این یه دونه در واقع یه تیکشو برای شما میخونم. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by his blood. Joint heirs with Jesus as we travel this sod. For I'm part of the family of God.